بر رو کف ساختمون به چی میگیم و چطوری باید اینو بیایم مشخصش بکنیم. به طولی از زمین، به حدود از زمین، یعنی طول و عرض زمین که در راستای ساختمان‌های دیگه قرار میگیره میگیم بر ساختمان. یعنی میگیم مشخص میکنیم ببینیم چه طولی از زمین ما مشرف هستش به کوچه، چه طولی از مشرف هستش به ساختمان همسایه. به عبارت دیگه اون میزانی از طولی که زمین ما مشرف هستش به گذرا میگیم بر ساختمان. الان از یک سمت این زمین مشرف هستش به این کوچه که به این زمین میگیم زمین یک بر، یعنی از یک سمت به این کوچه مشرف هستش و ارتباط داره. حالا این ساختمان کناری از دو سمت مشرف هستش به خیابون و کوچه کناریش. یک سمتش از این ضلع که مشرف میشه به این کوچه و یک سمتش هم از این ضلع که مشرف میشه به در واقع ساختمان داخل کوچه که میگیم زمین دو بر. حالا یه زمانی اگه 3 تا برش مشرف باشه به کوچه میگیم زمین 3 بر. مثل این همین زمین که الان از یک سمت به ساختمون در واقع زمین پایینی متصله، از یک سمت به این کوچه و خیابون متصله و از یک سمت هم به این کوچه، از اون سمت هم باز به اون خیابون، به این میگیم زمین 3 بر. پس بر به اون حدود از زمینی میگیم که به گذر مشرف هستش. حالا کف به چی میگیم؟ به اون میزان و اختلاف ارتفاع طبقه همکف شما نسبت به کد 00 شما که میشه روی جدول شما رو ما بهش میگیم کف ساختمان. و این کف ساختمون ما حالا میتونه اون در واقع طبقه همکف شما یه مقداری بالاتر از کد 00 باشه، یعنی وقتی که ماشین وارد پارکینگ شما میشه میتونه کامل هیچ اختلاف ارتفاعی نداشته باشه، کامل مستقیم وارد بشه. میتونید این کف ساختمانتون رو به این میایم گود برداری اون انجام بدیم. مثلا اگه ما میخوایم کف طبقه همکف ما با کف پیاده رو یکی باشه و بالاتر نباشه، میایم به اندازه 50 سانتی متر کف سازی در نظر میگیریم برای عبور لوله‌ای تاسیساتی. 90 سانتی متر هم ارتفاع نوار فونداسیون داریم. 10 سانت هم ضخامت همین بتون مک، در مجموع میشه 10 سانت. به علاوه 90 سانت میشه 1 متر. 50 سانت هم کف سازی داریم میشه 1 متر و نیم. 150 سانتی متر نسبت به این گود برداری میکنیم که عملا بعد از این که کف سازی پارکینگ هم انجام دادیم برسه به اون کد 00 و عملا ماشین وقتی وارد پیاده رو میشه مستقیم بدون هیچ اختلاف ارتفاعی وارد پارکینگ ما بشه. حالا میتونید این اختلاف ارتفاع رو کمتر در نظر، بالاتر در نظر بگیرید. مثلا 50 سانتی متر رو در نظر نگیرید، فقط 1 متر گود برداری بکنید. اون به اندازه 40 سانت عبور لوله تاسیساتی بخوره بالای در واقع فونداسیون شما و این کفتون 40 سانتی نسبت به این پیاده رو بالاتر بیاد که زیاد توصیه نمیشه. خیلی خوشحال میشم که اگر این ویدیو برات مفید بوده لایکشون من بتونم انرژی بگیرم. یه نکته هم دیگه بهتون بگم، ببین اگر ساختمان شما بر اصلاحی داشته باشه، یعنی قرار باشه خیابون یا کوچه که شما دارید شهرداری تصمیم میگیره بزرگتر اجراش بکنه، مثلا همین خیابون 10 متری فرضاً تصمیم میگیره بکنتش 12 متر، یعنی 2 متر اصلاحی میخوره بزرگتر میشه. 1 متر شما باید عقب نشینی بکنید، 1 متر هم باید ساختمان همسایه عقب نشینی کنه که گذر تبدیل بشه به گذر 10 متری که این دیگه توی دستور نقشه برای شما مشخص میشه که برای ما اصلاحی نداشته. اگر هم کوچه‌تون انحنا داشته باشه که دیگه اون توسط اون گذر اصلاحیتون توسط کارشناس شهرداری یا توسط کارشناس نقشه برداری باید حتما بررسی بشه. خیلی ممنون میشم دکمه لایک رو بزنید که من بتونم انرژی بگم و ویدیو کاربردی براتون منتشر بکنم. خیلی مخلصم.